سلام، به یک ویدیوی دیگه از کانال سینماچی خوش اومدید. ویدیویی درباره فیلم هرتیک یا مرتد، فیلمی درباره شک کردن به باور، اعتقاد و ایمان. تو این ویدیو میخوایم تمام داستان این فیلم رو با هم مرور کنیم و بگیم داره راجع به چه چیزی صحبت میکنه و در پایان به چه نتیجه‌ای میرسه. اگر فیلم رو دیدید که هیچی، اگر ندیدید این رو بدونید که چون میخوایم راجع به تمام مسائل و اتفاقات داستان صحبت بکنیم حتما براتون اسپویل میشه. تصمیمشم با خودتونه که اول میخواین فیلم رو ببینید بعد این ویدیو رو، یا نه این ویدیو رو ببینید بعد فیلم رو ببینید و یه قسمت‌هایش رو خودتون کشف کنید. بریم شروع کنیم درباره فیلم مرتد حرف زدن رو. So you have to go down in order to go out. خب فیلم 3 شخصیت اصلی داره و قبل از اینکه وارد داستان بشیم بیاین اینا رو بشناسیم، ببینیم چه جور آدمایی هستن، چطور فکر میکنن، نماد چه بخشی از جامعه یا تفکری در جامعه هستن. از مستر رید میخوام شروع بکنم، مردی که قراره به چالش بکشه اعتقاد و باور و ایمان این 2 دختر رو. آقای رید یا آقای مطالعه یا کتاب، به اسمش فکر کردید؟ معنای اسمش یعنی خوندن، مطالعه کردن. آدمی که عمرش رو صرف مطالعه به روی ادیان مختلف کرده تا دین اصلی رو پیدا کنه و متوجه شده اصالت همه ادیان برمیگرده به داستان‌های پایه‌ای، اسطوره‌ای که انسان‌ها از ابتدای زندگی بشر برای رهایی از رنج‌های دنیا بنیان گذاشتن. داستان‌هایی که قرن به قرن به شکل‌ها و فرهنگ‌های مختلف و ادبیات گوناگون شکل دین به خودش گرفته. اون معتقده هیچ دینی اصیل نیست و همه این ادیان سیستمی هستند برای کنترل بشر که به واسطه رسانه و تبلیغات مشتریایی بر خودشون پیدا میکنن. اسمش چی بود؟ آقای رید، آقای مطالعه. اما من اسمش رو میذارم عقل گرایی مطلق. عقل گرایی مطلق اومده که به چالش بکشه باور و اعتقاد رو. خونه‌ای که میبینیم شبیه به مغز از لایه‌های مختلفی تشکیل شده. خونه‌ای شبیه به تردید یا شک که وقتی واردش بشی به این راحتی ها هم نمیتونی ازش خارج بشی. بیاین برگردیم به ابتدای فیلم. در ابتدای فیلم 2 دختر رو میبینیم که در جهانی از تبلیغات حضور دارن. اونا هیچ کدوم خودشون تجربه از مسائل جنسی ندارن، اما با توجه به اون چیزی که از بقیه شنیدن دارن درباره این مسائل قضاوت میکنن اما چون تجربه‌ای ندارن به قضاوت خودشون هم شک دارن، باور ندارن، اعتقاد ندارن و همونجا از خدا میخوان که خودش رو به شکلی به اونها نشون بده و داستان از همین جا شروع میشه، از شک کردن به باورها و حرفهایی که توی زندگی میشنون. داستان شروع میشه و خدا طوفان نوح رو برای آزمایش بندگانش میفرسته. میدونیم که توی اکثر ادیان یا حتی باورهای گذشته طوفان نمادی از آزمایش الهی و برف نمادی از آرامش حاصل از ایمانه. طوفان شروع میشه، به در خونه آقای رید میرسن و همونجا اتفاقا از نوح و کشتی صحبت میشه. اینا وارد خونه ای میشن که من تفسیر میکنم این خونه در واقع شکه. شک رو چی به وجود میاره؟ عقل گرایی. وقتی شما وارد شک و تردید میشید باورتون مقابل ضد باورتون قرار میگیره. واسه همینه که تابلوی کوچکی که نوشته خدا همه ما رو حفظ میکنه درست مقابل پنجره کوچک 6 ذیلی قرار داره که پروانه‌ای توش اسیر شده. 6 از دیرباز عدد شیطان بوده. وقتی معتقد بودن خدا تمام زمین و آسمان رو در 7 مرحله آفریده و 7 عدد تکامل، عدد الهیه، 6 عدد شیطانه، چون معتقدن در روز 6 اتفاق شیطان میفته، یا در مقابل 7 که کمالگرایی و الهیه قرار میگیره. 6 عدد ناقص بودنه، عدد شیطانه و پروانه‌ای در یک پنجره کوچک 6 ذیلی قرار داره، درست در مقابل تابلویی که از خدا میگه. و این دقیقاً حالتیه که ما بهش میگیم شک و تردید. حالا از اینجا به بعد آقای عقلگرایی در خونه شک و تردید شروع میکنه به رخنه کردن در باور و اعتقاد این 2 تا جایی که میفهمند اسیر این شک شدن و چاره‌ای جز عبور از راه رو ندارن. توی راه رو مجسمه فیلسوفی رو میبینیم. فیلسوف ها اغلباً نماد همین چرایی، هستی و تردید در باورها هستند. به اتاقی میرسن از ادیان بزرگ و در اونجا آقای عقلگرایی میره سراغ به چالش کشیدن اصالت دین.
میگه مثل بازی مونوپولی که چند نسخه داره و اون نسخه‌ای صاحبش رو میلیاردر کرده که تبلیغ بهتری کرده، شما مبلغان دین هم به نوعی بازاریاب‌های یک سیستم تبلیغاتی بزرگ هستید که داره به مردم حکومت میکنه. میگه شما برای اینکه آرومتر باشید دروغ من رو باور کردید که زن من توی خونه است، حتی وقتی همه نشانه ها میگفتند زنی در خانه وجود نداره. این همون کاریه که دین با شما کرده. همه نشانه هایی که میگه خدا نیست رو میبینید، اما برای اینکه بتونید در این دنیا راحت تر زندگی کنید به این دروغ باور دارید. و بعد میگه تصور کنید دو در وجود داره برای رهایی شما، اعتقاد و بی اعتقادی. هر دو هم ترسناکند. اگر خدایی وجود داره که این جهان رو میبینه و کاری نمیکنه وحشتناکه، و اگر خدایی نیست و ما یک سری موجود بی هدفیم باز هم وحشتناکه. حالا اینجا یه بحث جالبی وجود داره که تفاوت بین باور، اعتقاد و ایمانه. این سه تا واژه با هم متفاوتن. باور یه چیز سطحیه که از طریق فرهنگ، اجتماع، آموزش، از طریق آموزه های دیگه به شما القا میشه. باور چیزیه که شما از طریق جامعه اطراف یا از طریق رسانه های اطراف بهش دست پیدا میکنین. توش هیچ تجربه زیستنی وجود نداره. خودتون مستقیما اون رو به دست نیاوردید، درک نکردید. توی زندگیتون اتفاقی نیفتاده که به اون باور برسید. باور همیشه محدود میشه به دونستن یه سری از چیزها بدون اینکه تجربه زیستنی توش باشه. واسه همین باور رو میشه القا کرد، میشه آموزش داد، میشه گسترش داد، میشه تبلیغ کرد باور رو. در مرحله بعدی اعتقاد وجود داره. اعتقاد از باور عمیق‌تره، به خاطر اینکه شما به واسطه یک تجربه در زندگیتون به اعتقاد میرسید. وقتی به چیزی اعتقاد دارید یعنی فراتر از باوره، یعنی شما خودتون تونستین توی زندگی خودتون اون رو درک کنید، تونستید بهش اعتقاد پیدا کنید، میتونید بهش تکیه بکنید. واسه همین اعتقاد ثابت تره، دیرتر شکسته میشه، به خاطر اینکه از دل انتخاب‌های فردی و از دل تجربه زندگی خودتون میاد و این رو نمیشه به کس دیگه‌ای خیلی انتقال داد. شما نمیتونید اعتقاد کس دیگه‌ای رو به واسطه حرف زدن تغییر بدید، چون خودش باید توی زندگیش به اون اعتقاد برسه یا از اون اعتقاد بگذره. اما بالاتر از باور و اعتقاد چیزی وجود داره به نام ایمان. ایمان دیگه در رسته تجربیات علمی قرار نمیگیره، انگار یه احساسه، یک درک شهودی درونی ایمان و فراتر از باور و اعتقاد کار میکنه. در واقع ایمان یک تجربه‌ایه که باید لمسش کنید، یک اتفاق علمی یا عقلی نیستش، یک ادراک احساسی و شهودیه که در آدم‌ها رخ میده. حالا جالبه توی این فیلم توی 3 بخش مختلف آقای عقلگرایی میخواد هر 3 تا رو به چالش بکشه، اما به نوبت. توی اون اتاق ورودی داره باور اینها رو به چالش میکشه، باورشون رو میخواد تغییر بده. در مرحله بعدی وقتی از راه رو رد میشن و میان توی اون جایی که همه ادیان هست، شبیه به کلیساست، اونجا میخواد اعتقادشون رو مورد سنجش قرار بده یا به چالش بکشه. روی 2 تا در هم مینویسه اعتقاد و بی اعتقادی. و در مرحله پایین‌تر، عمیق‌تر از همه اینها، در اون سردابه، در اون زیرزمین، قرار ایمان اینها به چالش کشیده بشه. یعنی هر 3 بخش رسیدن به ایمان از باور توی فیلم در 3 لوکیشن مختلف داره پیش میره. این 2 یک لایه دیگه در اون خونه شک و تردید عمیق میشن، میرن توی سیاه‌چاله. توی سیاه‌چاله میخواد به وسیله یک آزمایش و یک پیامبر دروغین نشون بده که معجزه‌ای به اسم زنده شدن برای نجات بشری یک توهمه، یک فریبه. کسی زنده نشده و این نمایش فقط برای فریب شما توسط این سیستم بنا شده. وقتی به زیر لایه زیر زمین میره، دخترهایی رو میبینه که اسیرن. اینا در واقع همون شک و تردیدها و باورهایی هستن که ما پنهون کردیم و میترسیم باهاشون روبرو بشیم. بخشی از عقاید و تفکرات ما که هیچ وقت نمیخوایم دربارشون حرف بزنیم، چون میترسیم باور و اعتقاد ما رو به چالش بکشن. اما آخر فیلم چه اتفاقی میفته؟ من 2 تا داستان برای شما تعریف میکنم از پایان فیلم و شما به من بگین کدوم یکی از این 2 تا داستان میتونه
درست‌تر باشه. شماره 1، پاکستون یا خواهر پاکستون میمیره و بعد از مرگش همون تصویری رو میبینه، همون تجربه‌ای رو داره که قبلا درباره جهان پس از مرگ شنیده. ابرهایی میان، برف میباره، جهان زیبا و پر از آرامشیه و البته خودش تبدیل به پروانه‌ای میشه که روی دست خودش میشینه. آیا واقعا تموم میشه ماجرا توی اون زیرزمین و پاکستون مرده و اون چیزی که در پلان آخری ما میبینیم جهان پس از مرگیه که توی باورهاش بهش گفته بودن؟ یا نه، داستان دوم، معجزه‌ای که عقل‌گرایی بهش اعتقادی نداشت و فکرش رو هم نمی کرد اتفاق میفته. بارنز زنده میشه و عقل‌گرایی رو از بین میبره. انگار اون پیامبری که تمام مدت عقل‌گرایی داشته میگفته دروغه، به واسطه ایمانی که پاکستون در لحظه آخر بهش میرسه زنده میشه و نجاتش میده. همون منجی که در تمام ادیان برای نجات بشری دوباره به دنیا میاد و بشر رو نجات میده اتفاق میفته و انگار این لحظه رسیدن به ایمان پاکستونه و بعد از اون خونه شک نجات پیدا میکنه و با ایمان بیرون میاد. گفتیم که در تصور خیلی از آدم‌ها، در تصور دین مسیحیت، بارش برف، جهانی که پر از برف شده نشان از ایمان، آرامش، رسیدن به رستگاری و یک همچین تصویری رو داره. اینو بذارید در کنار تصویر طوفان آغازین که انگار اینها رو وارد یک جهنمی از شک و تردید میکنه و در انتها به ایمان میرسه و با اون جهان میاد و اون پروانه‌ای که فکرش رو میکرد با بعد از مرگش به روی دستش میشینه محو میشه و اون در واقع به ایمان میرسه. پاکستون، کدوم یکی از این دوتا درسته به نظر شما؟ به نظر من هر دوی این داستان‌ها درسته و این بستگی به نوع نگاه شما در این لحظه به زندگی، ایمان، اعتقاد، باور، خدا، مذهب و همه اینها داره. به نظرم کار بزرگی که فیلم میکنه همینه که نتیجه‌ای نمیگیره نهایتاً. باز اجازه میده مخاطب و بیننده با توجه به اون چیزی که تا اون لحظه میدونه فکر بکنه. این یک هوشمندی بزرگه که فیلمساز به کار برده. چرا؟ چون میخواد بگه فیلم من درباره ایمان داشتن یا نداشتن نیست، فیلم من درباره شک کردنه. و این پایان فیلم باعث میشه اگر شما فکر میکنید که ایمان دارید، شک بکنید که شاید پایان شماره 1 درسته، یعنی اینا مردن و به ایمان دست پیدا نکردن. و اگر ایمانی ندارید به چیزی شک بکنید، شاید پایان شماره 2 درسته. این فیلم مشخصاً درباره تردید کردن و شک کردن به اون چیزیه که اعتقاد داریم ما و اهمیت شک و تردید نسبت به اعتقادمونه تا به یک ایمانی نهایتاً برسیم. مهم اینه که باور و اعتقادات خودتون رو بشکنید و به یکی از این دو پایان برسید، یعنی به یک ایمانی برسید. اما یادتون نره شک و تردید نسخه مهمیه که این فیلم داره به شما پیشنهاد میده. اگر ایمان ندارید شک کنید، اگر ایمان دارید هم شک کنید. مرسی که سینما چی رو دنبال میکنید. دم شما گرم. فعلا خدا نگهدار.